سلام خدمت تک تک شما بینندگان و هموطنان عزیز در هر گوشه و کنار دنیا که موقعیت دارید. امیدواریم شاد و سربلند و سرحال باشید. خواستیم تصاویری از مناطق مختلف نساجی گلبهار را که روزگار بزرگترین فابریکه نساجی در افغانستان و منطقه بود برایتان به تصویر بکشیم. با ما باشید و ادامه این تصاویر زیبا را تماشا کنید. امیدواریم که مورد پسندتان قرار گیرد. این تصویر نخست را که مشاهده میکنید از مسجد جامع نساجی گلبهار است که به دلیل سالها جنگ صدمه های دیده آن طوری که سابق بود نمانده. در حیات این مسجد فواره های آب، سبزه و چمن بود که به دلیل قطع آب متاسفانه اثری از این موارد دیده نمی شود. شمالی لاله‌زار باشم. این هم تصویری از گلخانه نساجی گلبهار که یکی از مدرن‌ترین و زیباترین گلخانه ها در افغانستان بود. سقف و دیوارهای این گلخانه زمان از شیشه هایی که سیم در لایه های شیشه ها جاسازی شده بود تا با آسانی نشکند. در سقف این گلخانه هواکش های مدرن و خودکار بود که با وزش اندک باد فعال می شد و هوای داخل را تصفیه می کرد. در این گلخانه گلهای نایاب و گلهایی که در افغانستان وجود نداشت پرورش داده می شد و در 4 فصل سال موجود بود که متاسفانه هیچ اثر امروز از آن چیزها دیده نمی شود. دوستان عزیز، این تصویری که مشاهده می کنید مربوط به سینمای نساجی گلبهار است که یکی از بزرگترین و مدرن‌ترین سینمای افغانستان بود. چنانچه در تصویر هم می بینید در ساختمان سینما مشخص است که خیلی بزرگ بود. روبروی دروازه‌های ورودی سینما چمن‌ها و سبزه‌زارها و فواره‌های آب بود که متاسفانه اثر بجز کنکریت یکی از فواره‌ها دیده نمی‌شد. در قسمت غربی سینما یک استادیوم فوتبال با زمین‌های ورزشی و اسباب و وسایل مدرن ورزشی بود که امروزه متاسفانه هیچ اثری از آنها دیده نمی‌شد. در یک سمت دیگری از این سینما یک ماشین سنگ بود، یک بنای بسیار بزرگ آهنی بود به نام ماشین سنگ که از کوبچه سنگ توسط واگونایی که ریل ساخته بودن توسط ریل در واگونا پر میکردن می آوردن پایین. ماشین سنگ دوله ها داشت، توسط دوله ها ایره بالا می برد و در داخل ماشین مینداخت. ماشین ایره بر ریگ تبدیل میکرد، ریگی که در ساختمان استفاده میکنن. امروز ریگریشن های کوچک در گوشه و کنار افغانستان است که همین کار انجام میده، ولی ماشین سنگ بسیار بزرگ و بسیار محکم ساخته شده بود در زمانش. این تصویر هم از تحویل خانه نساجی گلبهار است که زمان مواد ساختمانی، ماشینالات و رکشاپ‌های ترمیم وسایل نقلیه، پارکینگ ملی بس‌های نساجی و موترهای مخصوص نساجی در همینجا بود. همیشه مایل خوبانی دل گفتم نشد مایل به این تصاویری را که مشاهده میکنید دشت‌های اطراف نساجی است که زمان این دشت‌ها جنگل‌های درخت‌های ناجو و میوه بود که متاسفانه به دلیل سالها بیابی به دشت‌های بی‌آب و علف تبدیل شدند. برو باید بگو یاد خرید شمالی لاله‌زار
باشم ماتی زمستانش بهار باشم ماتی شوم در پیرامون روزم بکالی نگار جان انتظار باشم ما قربانت شم متعلق و بالاخره رسیدیم دم دروازه ورودی نساجی گلبهار، اما متاسفانه اجازه فیلمبرداری از داخل نساجی را برای ما ندادند. فقط یکی از مدیر صاحبان نساجی حاضر شدن مصاحبه در مورد تاریخ گذشته و وضعیت فعلی نساجی با ما داشته باشند که امیدواریم مورد توجهتان قرار گیرد. سلام عرض ادب دارم خدمت شما عزیزان. امیدوار هستم که از گزند ویروس کرونا در امان بوده باشید. دوستای عزیز، فعلا ما در فابریکه نساجی گلبهار موقعیت دارم. پیش ما دوست ما فعلا موجود هست. میخواستم یک معلومات کلی در ارتباط با فابریکه نساجی گلبهار از دوست ما پرسان بکنیم. دوست عزیز، میشه خودم معرفی بکنین خودتان؟ بله، اولا از شما تشکر که آمده بخواهی صدای ما را به نشر برسانید. به نام خداوند دادگر و توانا، فقیجا سلطانی هستم، مدیر عمومی حفظ مراقبت نساجی گلبهار. سلامت باشید مدیر صاحب بزرگوار. میشه یک معلومات کلی در ارتباط با فابریکه نساجی گلبهار بر ما بتین که فابریکه توسط کدام کشور اعمال کردید و چه تعداد پرسنل در کار میکرد و از کدام ولایت ها در اینجا پرسنل هایشان بود، اینجا افرادشان کار میکرد؟ یک معلومات کلی بر ما اگر کنین مدیر صاحب. فابریکه نساجی گلبهار در سال 1332 تأسیس شده. بعد از چند سال ماشینین در سال 1337 به فعالیت آغاز کرده. این فابریکه با ابتکار عبدالمجید زابلی و کمک مستقیم کشور آلمان، همکاری زمیندارای این منطقه احداث شده و این فابریکه بیشتر از 4000 سهامدار یا شرکا داره. بانک ملی خاندان سلطنتی بوده، بانک ملی بوده، ویا بوده. همچه فابریکه را عبدالمجید زابلی ابتکار بدستش بود، همو احداث کرد. بسیار خوب. چه تعداد اشخاص کار میکرد مدیر صاحب؟ در یک زمان 3 نفر کار میکرد که در او وقت 12000 نفر از سراسر کشور به شمول اهل هنود و انجینرهای آلمانی کار میکردن. یعنی از سراسر کشور. امروز که همبستگی ملی و برنامهش آمده و این فابریکه همچون همبستگی بود که 50 سال تقریبا پیش از سراسر کشور در اینجا فعالیت و کار داشتم. بسیار خوب. مدیر صاحب، میشه بگویی که امی در حدود چند جریب ساحه زمین احاطه کرده می خود فابریکه؟ این نساجی گلبهار دارای 4186 جریب زمین است در کل. و خود فابریکه در
حدوداً 2500 هست یا خدا گردن نکنه که اونجا تحریرش هست، ولی 3500 در حدوداً 2500 یا 3500 جریب زمین احاطه کردن. بسیار خوب مهندس. فعلا چه تعداد اشخاص اینجا محافظین دارین شما؟ محافظ هست؟ این هم محافظ در یک زمانی که این فابریکه فعال بود 700 نفر محافظ بود. یک مدت 400 شد. در اول حکومت موقت که به میان آمد 90 نفر بودیم، ولی تشکیل روزگار سال به سال کم شد، مشکلات بیشتر شد. فعلا ما 26 نفر محافظ هستیم و نگهبان و حافظ 4186 جریب زمین که همیشه با متجاوزین دست و گریبان هستیم. مشکلات عظیمه پشت سر گذاشتنیم سپری کردیم به خاطر حفظ همین جایداد. بسیار خوب مهندس. چند وقت پیش بعضی شایعات بود که گویا فابریکه باز دوباره بازسازی میشه، یعنی بر شما معلومات هست دولت کدام تصمیم گرفته یا کدام اینجا کدام کشور؟ بله، زمانی که ما اینجا هستم 18 سال شد که اینجا وظیفه اجرا میکنم دمی کارخانه و این تو کشوری نیست که از اینجا دیدن نکرده باشه و نیامده باشه، ولی دمی اواخر رئیس عمومی عامل نساجی افغان به نام اولین سرمایه کشور ازبکستان رفت، ازبک‌ها را توجهشان جلب کرد. اونا یک قرارداد بسته کردین همیشه، یک قرارداد صورت گرفته، ببینیم چه میشه. بله خدا مهربان است مهندس صاحب. بسیار تشکر میکنم از معلومات کلی در ارتباط با نساجی. مهربان است. این نساجی کمپلکس ساخته شده. این نساجی به شکل خوب به همت والای مردم کاپیسا نگهداری شده. شما درختای سرسبزی را به آب و در طول این مدت سالهای متمادی مشاهده میکنید، ولی با تأسف که به این کارخانه، به این فابریکه عظیم، به این سرمایه عظیم مملکت سیاسیون و زردمداران توجه نکردن و در اینمی سال یگان رفت و آمد است از مقامات زیسلام و تلاش رئیس عمومی عامل نساجی افغان اولین سرمایه به خاطر کار و تلاش داره، اما اون قسمی که فکر کنی که سابق این فابریکه فعال شد امکان نداره. یک چیزی که لگاهانه در 40 سال یک جای بانی از بین میره دقیقا هر چیزی که، ولی بازم خدا را شکر که 52,000 دود نختابیر زندگی نمیشه است. این شعبه نختابیر است. بسیار 2500 پایان ماشین اتومات بافندگی در شعبه بافت یا دستگاه بافت موجود است که توسط این مردم کاپیسا، توسط مسئولین دلسوز و وطن پرست خداپرست این فابریکه حفظ نگهداری شده. به خاطر این فابریکه چندین انسان ها کشته شده. این بس به کار آسان نگهداری نشده، ولی ما بسیار تأسف به این میکنیم که توجه در اینجا صورت نگرفته. زنده باشیم مهندس بزرگوار. با امید از که این فابریکه ما باز دوباره به فعالیت آغاز کنند و مردم مصروف کار و کاربار در این منطقه شوند. از خودتان تشکر. خانه داباد و ما صدای دادخواهی ما را از طریق شما، از آدرس شما
به گوش همه مسئولین میرسانم. این فابریکه که تا امروز در 3 دهه جنگ نگهداری شده به این توجه کنن، به حفظ جایدادش خارج از این فابریکه توجه بکنن که همچون فابریکه سرمایه عظیم به مثل بمانند و بینظیر با نصیب ما نمیشه. یقینا. و کسانی که میخواین از اینجا منافع ببرن، کسانی میخواین که اینجا تجاوز کنن به عناوین مختلف دستای وار قطع کنن. این فابریکه که همونطور ملی بود، منافع ملی داشت، منافع دولتی داشت، حداقل چند فیصد همونطور بسازندش. این فابریکه در زمان تقریبا در 24 ساعت یک لگو چقدر تکه مختلف نوع تولید میکرد. برای علاوه که مشکلات مملکت ما مرفوع بود، اما تکای خوب خارج خصوصا آلمان صادر میشد. کاتان، مارینا، سندراجی، کمپال، هرچه. و در وقت و زمانش این نساجی مانند و جوره نداشت در کشور. بله. ولی از شما توجه میکنیم، از شما میخوایم که صدای ما را به گوش مسئولین برسانید که به این فابریکه توجه بکنن، به این سرمایه عظیم مملکت توجه بکنن، دست متجاوزین عزیز قطع کنن، نگذارن که فابریکه تاراج شود، نگذارن. خوب یگان سر و صدا از که فابریکه این تو شد او تو شد، ولی الحمدلله چیز نشده. اما اگر از این بابت توجه نکنن، این جایدادهای بیرونی از بین میره. این فابریکه در کشمکش چاپاندازهای پارلمان قرار گرفته و زورمندا اگر دولت اینجا اقدام عملی و جدی نکنه، روز به روز ساعت به ساعت ایره میگرن میبرن، از بین میرن. و لحاظا اگر حق سمدار است، اما هم مسلمان است. اگر سمدار است ونی منافع ملی داره. اگر از هر کسی که ایره احداث کرد، هر کسی که ایره بنیاد کرد، ما میگویم خداوند خانه پدرشان آباد داشته باشه، 7 پشتشان خدا ببخشه. ولی کسایی که به این فابریکه هدف خیانت دارن، خداوند تباه و بربادشان کنه. همین که به آخرم بود. از خودتان تشکر. سلامت باشی مهندس بزرگوار. یک جان تشکر از معلومات همه جانبتان. لطف کردین. زنده. نگار جان انتظار باشه با ما، ما قربانت شم متولای. این ویدیو رو با دوستانتان شریک ساخته، نظرات و پیشنهاداتتان را در کامنت با ما شریک ساخته. منتظر ویدیوهای بیشتر باشید. شمالی میروی اول خیام،